ورزش قاصد صلح مایه توحید و اتحاد و در مجموع وصلگر و پیوندگر قلب‌هاست. رشد و نموی هر یک جامعه سالم محض از ورزش وابسته بوده. بهر جلب نورسان و جوانان به این ساحه در حدود ولایت زیاده از 40 میدانچه‌های ورزشی خرد و کلان ساخته مورد بهره برداری قرار گرفتند. با افتخار تجلیل 25مین سالگرد روز وحدت ملی در محله ناصر خسرو شهر خوروغ میدانچه ورزشی با اشتراک رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان میرزا نبات علیشیر خدابردی، معاونان رئیس ولایت، رئیس شهر خوروغ رسما افتتاح گردید. رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان کل شرکت کنندگان را با افتخار 25مین سالگرد روز وحدت کامل ملی تبریک نموده قید داشت که میدانچه ورزشی از طرف دایرکسیای ساختمان انشاءات‌های حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بهر جلب نمودن تعداد زیادی نورسان و جوانان به ورزش ساخته مورد استفاده قرار گرفت. سالهای آخر بنیاد تالار و میدانچه‌های ورزشی در حدود مرکزی ولایت شهر خوروغ اوج تازه کسب نموده، جوانان و نورسان بیشتر به ساحه ورزش جلب می‌گردند. زیرا ورزش گرو سلامتی بوده سالمی جامعه از آن وابسته است. عرض داشت که ورزشگران ولایت با فراهم آوردن شرایط و امکانیت‌ها در مسابقه‌های سطحی بین‌المللی اشتراک نموده پرچم ملی را در عرصه جهانی معرفی می‌نمایند. ساکنان سربلند ولایت مختار کوهستان بدخشان بهر چنین غمخوری‌های حکومت مملکت و شخصا سرور دولت اظهار سپاس نموده خوشنود از آن هستند که بهر نسل نورس و جوانان که آینده ساز ملت و دولت حسابیده می‌شوند چنین شرایط‌ها مهیا کرده می‌شوند. مقصد از گشوده شدن چنین میدانچه‌های بیش از همه جلب نمودن نورسان و جوانان به ورزش میباشد. زندگی طرز حیات سالم و شرایط خوب فراهم آوردن برای تربیت درست نورسان و جوانان می باشد. در روز افتتاح میدانچه ورزشی مسابقه نوبتی از نمود والیبال که بهر گرفتن جام رئیس ولایت میان 10 دسته زنانه و 10 دسته مردانه برگزار گردید جنبست کرده شد. در نتیجه جای سوم را دسته والیبال بازان قسم حربی صاحب گردیده با جام افتخارنامه رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان و مبلغ 2000 سومانی سرفراز گردانده شدند. جای دوم را ورزشگران ریاست کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان صاحب شده با جام افتخارنامه رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان و مبلغ 3000 سومانی مکافاتانیده شدند و شاه جایزه را دسته والیبال باز زنان منتخب ناحیه رشقله از خود نموده با جام رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان افتخارنامه و مبلغ 5000 سومانی سرفراز گردیدند. از بین دسته های مردانه جای سوم را دسته ریاست کمیته دولتی امنیت ملی صاحب گردیده با جام افتخارنامه رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان و مبلغ 2000 سومانی سرفراز گردانده شدند. جای دوم را ورزشگران شرکت پامیر انرژی از خود نموده با جام افتخارنامه رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان و مبلغ 3000 سومانی مکافاتانیده شدند. دسته منتخب والیبال بازان ناحیه رشقله سزاوار جای یکم گردیده با جام رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان و مبلغ 5000 سومانی قدردانی گردیدند. با استفاده داده شدن میدانچه‌های ورزشی و گذرانیدن سبقت‌های ورزشی در بین اهالی ولایت با مقصد عمومی گردانی ورزش، بلند برداشتن سطح مهارت کسبی ورزشگران جوان و طرز حیات سالم روانه گردیده، برای حفظ سالمی ساکنان زمینه مساعد می‌گذارد.